سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد علت نفخ، عوارضی که ایجاد میکنه و درمانهای ساده رو براتون بگم. عزیزان، ما در یک دنیای زندگی میکنیم که بدون میکروارگانیسم ها حیات معنایی نخواهد داشت و حتما بایستی باکتری ها، قارچ های مفید و میکروارگانیسم ها باشند تا ما بتونیم در این کره خاکی زندگی بکنیم. نه تنها ما، تمام موجودات کره زمین هم در واقع وابسته به عملکرد میکروارگانیسم ها هستند، چون میکروارگانیسم ها نقش خیلی مهمی رو دارن در سرتاسر طبیعت و در بدن انسان. نقش بسیار مفیدی دارن در هضم، در تخمیر. ایجاد تخمیر و تولید گاز یک فرایند طبیعی هست که در مکانیسم هضم در بدن انسان ایجاد میشه. اگر در حد نرمال باشه هیچ مشکلی نداره و نشانه حیات هست و عملکرد سالم میکروارگانیسم ها، و بعضی وقتها ایجاد مشکل میکنه و فرد از درون احساس میکنه سنگین شده، احساس میکنه فشار داره و احساس میکنه که در واقع حتی بعضی وقت کتفش درد میگیره یا حتی دچار تنگی نفس میشه، دچار درد قلب میشه. چرا؟ به خاطری که نفخ که در قسمت معده و روده ها بیشتر ایجاد میشه، اینها در واقع فشار میارن و حجم میدن و باعث چاقی موضعی میشه حتی، و این چاقی موضعی افراد فرم خوبی ندارن، ناراحتن و مدت‌های مدیدی رو دچار نفخ هست بدون اینکه بدونه. و بعضی وقت هست که فشار میاره به در واقع این قسمت پرده دیافراگم حتی، و احساس سنگینی در قفسه سینه و ناحیه قلب میشه و در ناحیه پشت و کتف، که اینها همه میتونه از نشانه های نفخ باشه. و بعضی وقت هست که ایجاد سردرد میشه فرد، که این نشانه ها در واقع و عوارض اولیه وجود نفخ بیش از حد در بدن انسان هست. چرا نفخ و سنگینی و گازها بیش از حد ایجاد میشه؟ به چند تا دلیل. ما حتما بایستی برای درمان هر بیماری به علتها بپردازیم. عزیزانی که میان و فقط به دارو میپردازن و دارو میدن، علت رو برطرف نمیکنن، اینها در واقع کارشون ناتمام هست و بایستی علت شناسایی بشه و بعد برطرف بشه. برای اینکه علتها رو بدونیم، من اینجا چند مورد رو خدمت شما میگم. از زاویه بررسی آناتومی بدن ما این اعضا رو داریم که همه اینها میتونن در ایجاد نفخ مؤثر باشن، که ما الان میپردازیم به علت اختلال در این ارگان ها و خیلی خلاصه رد میشیم و به درمان ها میپردازیم. عزیزان، در فرایند هضم ما از دهان هضم شروع میشه و شیره های گوارشی و آنزیم هایی که در دهان ساخته میشه، اگر افراد خوب نجون غذا رو، اینها دچار سوء هاضمه میشن. عضو بعدی معده هست که اگر معده شیره های گوارشیش به اندازه کافی و متعادل نباشه یا کم باشه یا زیاد باشه، هم دچار سوء هاضمه میشه و سوء هاضمه و هضم نامناسب باعث ایجاد نفخ میشه. عامل بعدی روده کوچک، در قسمتی که شیره های گوارشی اونجا ریخته میشه، شیره لوزالمعده، آنزیم های لوزالمعده مثل انسولین و غیره، و آنزیم هایی که از کیسه صفرا وارد میشه. پس کیسه صفرا و لوزالمعده هم مؤثر هستند در فرایند هضم. هر کدوم از اینها عملکرد درستی نداشته باشن، این میتونه باعث نفخ بیش از حد بشه. و عامل آخر بحث روده بزرگ هست، که روده بزرگ محلی هست برای رشد میکروارگانیسم ها و باکتری ها، که هم باکتری های مفید هستن هم باکتری های مضر. و زمانی که فرد دچار اختلال میشه در عملکرد روده بزرگ، دچار نفخ میشه. بنابراین همه این 5 مورد رو ما بایستی در نظر بگیریم برای برطرف شدن، چون خیلی ها فقط به یه مورد اشاره میکنن و در بحث درمان عزیزان به ممکنه فقط معده بپردازن و مشکلشون حل نشه. حالا بریم سراغ درمان ها
و راهکارهایی که هم پیشگیری میکنه از نفخ و هم کمک میکنه به هضم بهتر و هضم بهتر در واقع کمک میکنه به انرژی بهتر و سلامتی. عزیزان، معده خانه تمام بیماری هاست. بزرگان میفرمایند، حکما میفرمایند معده بسیار بسیار مهم هست و زمانی که سیستم گوارش و معده افراد درست کار بکنه، یکی از عوامل مهم طول عمر و شادابی بحث سیستم گوارش هست که حجم زیادی از بدن ما، اندامهای در واقع داخلی همه مشغول هضم و جذب هستند. بنابراین بخش هضم که در این ویدیو داریم بهش اشاره میکنیم بسیار اهمیت داره و نکاتی که در این ویدیو میگیم رو سعی بکنید رعایت بکنید، هم پیشگیری هست و هم درمان. عزیزانی که چنل ما رو دنبال میکنن و این ویدیو رو میبینن، اینو بدونید که ما تجربیات بیش از 15 سال خودمون رو که بیش از 50,000 مریض رو ویزیت کردیم با روش‌های متعدد درمانی طب مکمل، طب سنتی و از روش‌های مختلفی استفاده کردیم برای درمان، در این چنل در اختیار شما قرار میدیم. اگر دوست داشتید این چنل رو به عزیزانتون معرفی بکنید. مطمئن باشین مطالبی که میگیم هزینه‌های خانواده رو کاهش میده، دردهای اضافی رو کم میکنه و خیلی ها در واقع با این مطالب ساده جونشون نجات پیدا کرده و کامنت های زیادی رو داشتیم. میتونید ملاحظه بفرمایید از ویدیوهای قبلی ما و به این مطلب برسید که چقدر عزیزان مشکلات متعددشون حل شده به لطف خدا و شما هم در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید ما دوست شما هستیم و شما رو دوست میداریم و تمایل داریم که همه در سلامتی و صحت زندگی بکنن. بنابراین اسم شهر خودتونم برای ما کامنت کنید و وقتی نتیجه گرفتید خیلی ما خوشحال میشیم که بعد از نتیجه گرفتن هم مجدد به ما کامنت پر انرژیتون رو بفرستید. عزیزان، برای پیشگیری از نفخ اول از همه خوب جویدن عزیزان بسیار مهمه. وقتی که شما هر لقمه رو بیش از 40 بار بجوید، لقمه های خصوصا سفت و غذاهایی که جامد هستند خیلی نیاز هست به خوب جویدن و حتی سعی کنید غذاهایی که قوام مایع‌تری دارن مثل سوپ و اینها رو هم بجوید و دیر غذا رو قورت بدید. این کمک میکنه به ترشح بهتر آنزیم ها برای هضم که تمام اساتید هم در طب نوین هم در طب سنتی همه معتقدن که دهان بسیار مهمه در فرایند هضم و در فرایند رفع خیلی از مشکلات. کسانی که غذا رو تون میخورن هوای زیادی رو وارد معدهشون میکنن و این خودش باعث ایجاد نفخ میشه. در معده زمانی که افراد با استرس غذا میخورن، به تلویزیون نگاه میکنن و به غذا توجه نمیکنند و صحبت میکنن موقع غذا، این هم باعث ایجاد نفخ میشه و سعی بفرمایند که موقع غذا تمرکز بکنن، دور هم بشینن، فراموش کنن مشکلات متعدد رو و اون تایمی که دارن از غذا خوردن بهره میبرن سعی کنن با تمرکز باشه و لذت ببرن. عزیزانی که مصرف قندهای مصنوعی دارن، بدونید که یکی از علتهای اصلی نفخ قندهای مصنوعی و موادی هست که تو شکر داره و شیرینیجات. این باعث ایجاد الکل و ایجاد گاز بیش از حد در روده میشه. عزیزان، استرس یکی از عوامل ایجاد نفخ و تشدید نفخ و افزایش ترشح اسید معده میشه. برای کاهش استرس ما نیاز داریم به آرامش و آرامش هم نیاز هست به در واقع آموزش و من خیلی معتقدم که ما برای همه کار آموزش میبینیم ولی برای خوب فکر کردن آموزش ندیدیم. اون چی که من دوست دارم و خدمت شما توصیه میکنم چنل های پروفسور دانش هست که واقعا مطالب جالبی دارن در بحث سلامتی ذهن و تمرین هایی که میدن، کارهایی که انجام میشه خیلی جالبه، میتونید مراجعه بفرمایید. عزیزان، یکی از مواردی که بسیار بسیار مهمه و ما به تجربه بهش رسیدیم و من مریضی داشتم که واقعا دانشجویی بود که بسیار معذب بود و من فقط به ایشون نسخه دادم که آب مصرفی تو عوض کن. بعضی وقت افراد یه حساسیت هایی دارن نسبت به کلور داخل آب،
خصوصا از لوله کشی‌های شهری که استفاده میکنن در ایران که خب خیلی کلور و اینها زیاد میزنن و ترکیبات کلور به شدت برای گوارش مضره و تا میتونید به آب مصرفیتون دقت بکنید. بحث نوشیدن آب رو یک ویدیویی ساختیم، میتونید مراجعه بکنید، چون 70% بدن ما آب هست و یکی از ارکان اصلی سلامتی. ما این رو به این دانشجو گفتیم و ایشون از آب لوله کشی استفاده نکرد. ایشون از آب چاه کشاورزی یه مدتی استفاده کرد و مشکلش کاملا رفع شد. و مورد بعد، برای کنترل نفخ استفاده نکردن از نانهایی هست که اینها مواد افزودنی های متعددی متاسفانه میزنن و آرد سفیدی که استفاده میشه و افزودنی هایی که دارن. اگه خیلی اذیت هستین و معده شما با اینها سازگاری نداره، میتونید نون مصرفیتون رو تغییر بدید و یه مدتی از نونهای سبوسدار و آرد کامل استفاده بکنید. اگه دسترسی دارین در واقع با نونهای محلی میتونید استفاده کنید. آب و نان بسیار بسیار مهمه در فرایند هضم و پیشگیری از نفخ. مورد بعد که نفخ رو در انسان تشدید میکنه بحث یبوست هست، چرا که این باکتری ها وقتی که بیش از اندازه رشد میکنن، تکثیر میکنن، اینها باعث تولید نفخ میشن. ببینید شما ماست رو دیدید، ماست رو وقتی که میذارید میمونه، بعد از یه مدتی شروع میکنه به ترش شدن و بعد یک سری حباب های از توش ایجاد میشه که زیر میکروسکوپ که ما اینا رو نگاه کردیم باسیلوس ها و میکروب های بسیار زیادی داخل ماست بود و این میکرو ارگانیسم ها هستن که در واقع تولید گاز میکنن و اینها در بدن انسان به میزان کافی اگه باشه خوبه، خیلی مشکلی هم ایجاد نمیکنه، دوست بدن ما هستن، تولید ویتامین ها رو دارن در روده ها و زمانی که این از حد مجاز بگذره باعث نفخ میشه. چرا؟ چون افراد کمتر فیبر استفاده میکنن، کمتر سبزیجات استفاده میکنن و رژیم غذاییشون رژیم غذایی خمیری بیشتر هست و این غذاهای خمیری مثل ماکارونی، نون بدون سبوس، برنج سفید و غذاهای خمیری که در روده وارد میشه، این باعث ایجاد نفخ میشه. چند تا نسخه ساده خدمت شما میدم که هر کدوم در دسترستون بود میتونید به راحتی استفاده کنید و نفخ رو برطرف بکنید. یکی این که قبل و بعد غذا یه مقداری نمک بچشید. یک ترکیبی درست بکنید، نمک پاشتون بشه یک داروی خونگی. یه مقداری نمک، یه مقداری آویشن، یه مقداری هم سماق. اینا رو پودر کنید و اینا رو تو نمک پاش بریزید. عزیزان، مشکلات بسیار بسیار زیادی رو ما با همین نسخه ساده برطرف کردیم. کافیه بعد غذا یه مقداری بچشید. نمک، سماق، آویشن. چند مورد دیگه هم هست. میتونید استفاده بکنید از زیره. زیره هم خیلی خوبه، ضد نفخه. استفاده بفرمایید از سبزیجاتی مثل تره. تره فوق‌العاده ضد نفخ بسیار خوب هست و یک بادشکن هست در بدن. به قول در واقع کتاب‌های کهن ما از تره میتونید استفاده کنید. و در بحث ضد نفخ یک سری گیاهانی هست مثل پونه، مثل نعنا. نعنا هم بسیار عالیه، چه عرق نعنا، چه جوشانده نعنا، چه پودرش، دم کردهش، هر شکلی که براتون مقدور بود. مورد بعد هل هست. هل بسیار عالیه، میتونید دم کنید یا تو دهان بذارید، بسیار اثر خوبی داره. و کندر. کندر هم بجوید. جویدن کندر بعد از غذا کمک میکنه به کاهش نفخ و درمان نفخ. عزیزانی که نفخ میکنن اینو بدونید که از زاویه طب سنتی و طب سینوی و کهن ما نفخ رو از سردی و سوء هاضمه میدونن و معده بایستی گرم بشه. بنابراین مصرف گرمیجات قبل خواب و بعد خواب بسیار مهمه. توصیه میکنم قبل از خواب چند تا خرما بخورن. بعد از خواب یعنی صبح که ناشتا پا میشن، اولین چیزی که میخورن کمی عسل باشه با مقدار پودر دارچین. معده گرم میشه. و یک روغن مالی هم داشته باشن از سطح پوست، ناحیه شکم و خصوصا ناف و اطراف ناف رو با روغن سیاهدانه. این هم کمک میکنه به در واقع گرم کردن مزاجی معده و کمک میکنه به هضم بهتر. و حتی اگر افراد دل درد هم بودن میتونید استفاده بکنید، تست بفرمایید، خیلی جالب دل درد رو هم کاهش میده. عزیزانی که عفونت معده دارن و باکتری های معدهشون زیاد هست یا هلیکوباکتر دارن،
اینها یک رژیم 3 روزه بگیرن، پرهیز کنن، یک رژیم 3 روزه 3 روز هیچی نخورن و فقط شربت عسل مصرف بکنن، این مشکلشون رو ما به کرات دیدیم که برطرف میشه. خصوصا میکروب معده‌ای که اینها آنتی بیوتیک های بسیار طولانی مدتی مصرف میکنن، فقط 3 روز آب و عسل و لیمو ترش، عسل طبیعی، آب و کمی لیمو ترش بریزن، شربت درست کنن، صبح تا شب استفاده بکنن و اگر بتونن یک شبانه روز اینو کامل مصرف بکنن و هیچ ماده غذایی دیگه مصرف نکنن، این بسیار کمک میکنه به رفع نفخ و مشکلات معدهشون. چون معده وقتی که سردی بهش غالب میشه در واقع دچار یه ضعفی میشه و بهتره که معده‌تون رو با ترکیباتی مثل عسل، خرما، دارچین، زنجبیل و غذاهای گرمی بخش تقویت بکنید و با آرامش، که آرامش یکی از اصول مهم برای سلامتی معده هست. عزیزان توجه داشته باشید که کسانی که لبنیات استفاده میکنن، در لبنیات و خصوصا شیر یک قندی هست به نام لاکتوز که این خیلی‌ها در واقع باش مشکل دارن و در موقع هضم دچار یک سری سوء هاضمه میشن و این فعل و انفعالاتی که در روده ایجاد میشه باعث نفخ میشه. بنابراین لبنیات رو بتونید ترک بفرمایید یه مدتی که معدتون این مسئلهش حل بشه و غذاهایی که سردی بخش هست در دوره درمان استفاده نکنید. عزیزانی که تمایل دارن محصولات سالم و ارگانیک به دستشون برسه، عسل‌های طبیعی و مواد غذایی مختلف رو و میتونید به سایت دکتر گرین لایف سر بزنید و ارسال دارن به کل کشورهای اروپا، آمریکا و کشورهای مختلف دنیا. دفتر ما در عمان هست و کسانی که دوست داشتن به صورت حضوری ما در خدمتشون باشیم، ویزیت های ما کاملا رایگان هست و میتونن تشریف بیارن در تور سلامت ما در عمان شرکت بکنن، هم تفریح بفرمایند و هم ویزیت، که ویدیوهای ما رو که ببینید متوجه میشید که در واقع کامنت ها رو حتما ملاحظه بفرمایید که چقدر از همین نسخه های ساده و در فضای مجازی ما نتیجه گرفتن. در خدمت شما هستیم. شاد و پیروز و موفق باشید. خدا نگهدار.